قرار ما تو دل شب، جایی که رویاها شروع میشن و مرزهای زمان و مکان از بین میرن. با من بیایید به دنیای قصه ها، قصه هایی که سالها منتظر بودن تا شنیده بشن. به لالالند خوش اومدین. وقتتون بخیر. من آرش کاویانی هستم و اینجا تو فصل دوم لالالند براتون قصه میگم. قصه هایی از سرزمین های دور و نزدیک، قصه هایی که هر کدوم برامون پر از درس های زندگی هن. لالالند یکی از پادکست هاییه که ما تو راوی میسازیم. تو کپشن اپیزود لیست تمام پادکست هایی که ما میسازیم هست و میتونید از اونجا به همشون دسترسی داشته باشید. یادتون نره ما رو به دوستاتون معرفی کنید و برامون کامنت بذارید. من باز هم پیشاپیش بابت گرفتگی صدام ازتون عذرخواهی میکنم. هنوز به سلامت کامل نرسیدم و صدام هنوز به اون شفافیتی که باید باشه نیست. خلاصه از گوش هاتون معذرت میخوام. قصه امروز ما اسمش از درخانه، نوشته ی آنتوان چخوف. تو اپیزود 6 آفتاب پرست در مورد چخوف صحبت کردم و قصه زندگیش رو حدوداً گفتم و طبق رسم تازه پادکست لالالند قراره یه اتفاقی از زندگی این افراد که توی زندگیشون بولد شده بوده رو براتون تعریف کنم. در مورد چخوف میخوام به داستان طبابت و نویسندگیش بپردازم. تصور کنید یه مرد جوون تو روسیه قرن 19 یه روپوش سفید پزشکی تنشه و توی درمونگاه فقیرانه وایساده. با دقت به نبض بیمار گوش میده و اونو معالجه میکنه و داروشو تجویز میکنه. آخرای شب خسته از کار روزانه میره خونه، کنار چراغ نفتی میشینه و شروع میکنه به داستان نوشتن. این آدم فقط میتونه آنتوان چخوف باشه، یکی از بزرگترین نویسنده های تاریخ ادبیات. چخوف توی خانواده پرجمعیت و نسبتاً فقیر به دنیا اومده. پدرش مغازه‌دار سختگیری بوده که همش از ایمان حرف میزده و تنبیه بدنی بچه‌ها براش آب خوردن بوده. ولی مادرش قصه گو بود. شبا که بچه‌ها دورش جمع می‌شدن، قصه هایی از زندگی آدما، از سفر، از عشق و از مرگ میگفت. اونجا بود که چخوف با جهان داستان آشنا شد. از بچگی به پزشکی علاقه‌مند بود. وارد دانشگاه پزشکی مسکو شد، اما چون خانواده‌اش به دلیل ورشکستگی پدرش دچار فقر شدن، ادامه حیات و تمام خرج زندگی خانواده افتاد گردن آنتوان. صبح‌ها دانشجوی پزشکی بود، بعد از ظهرها طبابت می‌کرد، شبا داستان مینوشت و از راه چاپش تو مجله‌های طنز پول در می آورد. جالبه بدونید تو اون دوران اصلا خودش رو نویسنده نمیدونسته. قبل از اینکه معروف بشه میگفت نویسندگی واسه من فقط درآمده، من پزشکم. اما کم کم نویسنده های بزرگی مثل تولستوی و داستایوفسکی شروع کردن به تحسین کردن نوشته هاش و اینجوری بود که ارزش کارش رو فهمید و متوجه شد چیزی که می نویسه فقط تفریحش نیست. با همه این احوال هیچ وقت پزشکی رو کنار نذاشت. حتی وقتی معروف ترین نویسنده روسیه شده بود، توی روستاها رایگان بیماران رو ویزیت می کرد. بعد از چند سال که همه به عنوان معروف ترین نویسنده روسی می شناختن، خودش گفت پزشکی همسر قانونی منه و ادبیات معشوقم. فکر میکنم همین دوگانگیه که نوشته های چخوف رو اینقدر انسانی، واقعی و عمیق کرده. خیلی خوب، وقت تلف نکنیم، بریم سراغ قصه درخانه. ویپاد اسپانسر این اپیزود یکی از بزرگترین چالش‌های وام گرفتن که پیدا کردن ضامن هست رو برامون برطرف کرده. شما با ویپاد که دیجیتال بانک پاسارگاده میتونید تو هر زمان و مکانی که بودید کاملا آنلاین بدون دردسر پیدا کردن ضامن از 1 تا 400 میلیون تومان تسهیلات بگیرید. با ویپاد فقط تسهیلات آنلاین تو جیبتون نیست. حسابای پسنداز، سرمایه گذاری، انتقال وجه، گردش حساب و یه عالمه خدمت دیگر رو هم میتونید کاملا آنلاین تجربه کنید. برای استفاده از ویپاد هم فقط کافیه اپ ویپاد رو روی گوشیتون نصب کنید و به راحتی آب خوردن حسابتون رو افتتاح کنید. درخانه.
کسی برای گرفتن کتاب از منزل گریگوریف آمده بود. گفتم منزل نیستید. پستچی هم روزنامه‌ها و نامه‌ها رو به من داد. یه موضوع مهمم که قصد داشتم باهاتون مطرح کنم اینه که به سریوژا بیشتر دقت کنید. دیروز و امروز یهویی وقتی داشت سیگار میکشید دیدمش. مونده بودم چی باید بهش بگم. وقتی داشتم بهش توضیح میدادم که نباید این کارو انجام بده، انگشتاشو کرد تو گوشش و شروع کرد بلند بلند آواز خوندن. دادستان دادگاه ناحیه یوگنی بایکوفسکی که تازه از جلسه به خانه آمده بود و در حال درآوردن دستکش‌هایش در اتاق مطالعه بود، به معلم خصوصی که وقایع روزمره را به او گزارش میداد گوش سپرد و لبخند زد. بعد شانه بالا انداخت و گفت: سریوژا سیگار میکشید؟ حتما دیدن یه بچه با یه سیگار کنار لبش باید خنده‌دار باشه. چند سالشه؟ 7 سال آقای دادستان. این برای شما بی اهمیته؟ سیگار کشیدن یه بچه تو این سن و سال اصلا چیز خوبی نیست. اگه همین الان جلوشو نگیرید معلوم نیست چه آینده‌ای در پیش داره. درسته، شما درست میگین. سیگار از کجا پیدا کرده؟ از تو میز شما. اوکی. شما تشریف ببرین، سریوژا رو بفرستین تو اتاق من. بعد از خروج معلم خصوصی، بایکوفسکی بر مبلی مقابل میز تحریر خود نشست و در اندیشه غرق شد. سریوژا را مقابل خود مجسم کرد که در مهی از دود غرق شده و سیگار قطوری که 1 متر طول دارد بر لبش دیده می شود. از تصور این منظره خندید. در همان حال چهره باوقار و دلواپس معلم خصوصی خاطره‌های روزهای گذشته و از یاد رفته را در ذهن او زنده کرد. خاطرات ایامی که سیگار کشیدن در مهد کودک و مدرسه هراسی ناشناس و غیرقابل فهم در مربیان، پدران و مادران به وجود می آورد. وحشت. به راستی هم وحشتناک بود. کودکان به شقاوت شلاق می‌خوردند و آنها را از مدرسه اخراج می‌کردند و زندگیشان به انحطاط کشیده می‌شد. اگرچه نه معلمان و نه والدین هیچ یک به طور دقیق نمی‌دانستند که سیگار کشیدن سرچشمه چه آسیب‌ها و ضررهایی است. همه افراد تردید نداشتند باید با منشأ شر که ناشناس بود مبارزه کنند. بایکوفسکی مدیر مدرسه ای را به خاطر آورد که مرد تحصیل کرده و خوشخلقی بود و وقتی که دست دانش آموزی را زمان کشیدن سیگار رو می کرد رنگ از رخسارش می پرید و بلافاصله جلسه هیئت امنا را تشکیل می داد و فرد خاطی را به اخراج از مدرسه مجبور می کرد. بدون شک این یکی از رفتارهای جامعه است که هرچند رفتارهای ناشایست کمتر قابل فهم باشد سخت‌تر و خشونت‌بارتر مورد حمله قرار می‌گیرد. او به یاد 2-3 جوانی افتاد که اخراج شده بودند و زندگی آنها به زوال کشیده شده بود و به این نتیجه رسید که تنبیه در خیلی از موارد به جای آنکه مفید باشد بیشتر به شرارت دامن می‌زند. با خود اندیشید که هر موجود زنده‌ای این توانایی را دارد که به سرعت خود را با هر اوضاعی وفق دهد که اگر غیر این بود انسان هر لحظه بنیادهای نادرستی مقابل خود تجسم می‌کرد که کارهای درستش بر آنها متکی بودند. چون در کارهای مثل آموزش و پرورش و دادگاه‌ها و غیره که مسئولیت زیادی می‌طلبد یک اشتباه می‌تواند نتایج وحشتناکی به بار بیاورد و در عین حال از عدل و داد و اطمینان خبری نیست. چنین تفکراتی در اندیشه او در جریان بود. اندیشه های سبکی که به آسانی ناپدید می شد و فقط بر اذهان خسته در حال استراحت راه می یافت. و انسان آگاه نیست که از کجا وارد می شوند و چرا می آیند. برای افرادی که فکرشان ساعات و ایام مداوم با موضوعات کاری درگیر است و در یک خط حرکت می کند، این افکار بی قید و بند یک نوع استراحت است و آرامش در پی دارد. ساعت 9 بود. از اتاق طبقه بالا صدای گام‌های کسی به گوش می رسید و باز بالاتر در طبقه 3 پیانو می نواختند. فردی که در حال راه رفتن بود با توجه به گام‌های شتابانش میشد فهمید که درگیر افکار عذاب‌آور یا درد دندان است. صدای گام‌ها و آهنگ‌های مداوم حالتی کسالت‌آور به آرامش شامگاهی می‌افزود و ذهن را به رویا پردازی وادار می‌کرد. در اتاق دیگر 2 اتاق دورتر سریوژا و معلم خصوصی با هم گفتگو می‌کردند. پسر با آواز می‌خواند: بابا اومده، بابا اومده، بابا بابا. معلم خصوصی مانند پرنده‌ای هراسان جیک جیکش را بلند کرد. سریوژا بابات صدات کرده، همین الان برو پیشش. بایکوفسکی با خود اندیشید: چی باید بهش بگم؟
اما قبل از اینکه مجالی برای تفکر بیابد که چه به پسرش بگوید، سریوژا قدم به اتاق مطالعه نهاده بود. او که فقط از لباسهایش قابل تشخیص بود که پسر است، کوچک، ظریف، بلند و لاغر بود. بدنش مانند گیاه گلخانه بیجان بود و ظاهرش، رفتارش، موهای مواجش، نگاهش و لباسهای مخملیش نمایانگر این بود که از هر حیث زیبا و لطیف است. پا بر روی زانوان پدرش گذاشت، بالا رفت و پیشانی او را بوسید و به آرامی گفت: سلام بابا، گفته بودی بیام پیشت؟ دادستان او را بلند کرد، روی مبل قرار داد و گفت: آره عزیزم، خوش اومدی. قبل از اینکه ببوسمت باید با هم صحبت کنیم، مثل دوتا مرد حرف بزنیم. تو یه کاری کردی که من ازت ناراحتم و دیگه دوستت ندارم. حرف منو متوجه میشی؟ تو دیگه پسر من نیستی و منم علاقه‌ای به تو ندارم. سریوژا مستقیم به دیدگان پدرش زل زد و بعد صورتش را به طرف میز کرد و شانه بالا انداخت. آنگاه با حیرانی پلک زد و پرسید: مگه من چیکار کردم؟ امروز که تو اتاقت اصلا نیومدم، به چیزی هم دست نزدم. خانم ناتالی چند دقیقه قبل از دستت شکایت میکرد. میگفت سیگار کشیدی. درسته؟ شما امروز سیگار کشیدی؟ آره، من فقط یه بار سیگار کشیدم، راست میگه. تبسم دادستان تبدیل به اخم شد و گفت: که اینطور؟ دروغم میگی. خانم ناتالی تو رو 2 بار دیده که داری سیگار میکشی. پس به این ترتیب 3 تا کار اشتباه کردی. اول اینکه سیگار کشیدی، دوم اینکه سیگاری که برای تو نبوده رو برداشتی و سوم اینکه دروغ میگی. پس الان تو 3 تا اتهام داری. سریوژا به خاطر آورد و چشمهایش برق زد و گفت: آره درسته، 2 بار سیگار کشیدم، امروز و یه روز دیگه. بفرما، میبینی؟ من همه چی رو میدونم. پس 2 بار سیگار کشیدی، نه 1 بار. و من اصلاً ازت راضی نیستم. یه موقعی یه پسر خوب بودی، اما الان میبینم که یه پسر بچه یه بد و سر به هوا شدی. بایکوفسکی یقه کوچک سریوژا را مرتب کرد و در اندیشه فرو رفت. حالا چی باید بگم؟ و در ادامه گفت: بله، رفتار شما اشتباه بوده. ازت توقع نداشتم پسرم. حق نداشتی سیگاری رو برداری که مال تو نبوده. آدم فقط اجازه داره وسایل خودشو برداره. اگه کسی بدون اجازت وسایل شما رو برداره، آدم بدیه. بایکوفسکی اندیشید: این حرف اشتباه، من نباید اینو به پسرم بگم. مثلا خانم ناتالی یه چمدون داره که لباساشو میذاره اون تو. این چمدون مال اونه. ما، یعنی من و شما، نباید به اون دست بزنیم، چون واسه ما نیست. شما مگه یه سری اسب کوچیک نداری؟ عکسای خوشگل نداری؟ مگه من به اونا دست میزنم؟ خیلی دوست دارم به اونا دست بزنم اما چون این اجازه رو ندارم بهشون دست نمیزنم. اونا مال من نیست و شما صاحبشی. سریوژا ابروان خود را بالا برد و گفت: خب اگه بخوای اجازه داری بهشون دست بزنی، ایرادی نداره بابا. تازه اون سگ کوچیکی هم که روی میز شماست واسه منه. مگه من چیزی میگم که اونجاست؟ بایکوفسکی گفت: نه پسرم، متوجه منظور من نشدی. اون سگ کوچیکو تو به من هدیه دادی. الان مال منه. من هر کاری بخوام میتونم باش انجام بدم. اما من اون سیگار رو به شما ندادم. پس اون سیگار واسه منه. سپس فکر کرد: نکنه واسش خوب توضیح نمیدم و متوجهش نمیکنم. اگه شما قصد سیگار کشیدن داری، اول باید اجازه بگیری. و جملاتی از پس هم بر زبان آورد و آرام آرام با بهره‌گیری از زبان کودکان برای فرزندش مفهوم مالکیت را شرح داد. دیدگان سریوژا به سینه پدرش خیره مانده بود و با دقت گوش میداد. او از اینکه شبها با پدرش حرف میزد لذت میبرد. بعد آرنج‌هایش را روی میز تکیه داد. چشم‌های نزدیک بینش کمی در هم رفت و به کاغذ و جوهر دوخته شد. پس از آن نگاهش از یک طرف میز به طرف دیگر آن کشیده و بر شیشه چسب متوقف شد. ناگهان شیشه چسب را بالا گرفت و سوال کرد: بابا، چسب چجوری میسازن؟ بایکوفسکی شیشه را از دست او گرفت و به جای اولش بازگرداند و در پی سخنانش گفت: تو سیگار کشیدی. این کار اشتباه و شیطنت محسوب میشه. اگه من سیگار میکشم معنیش این نیست که دارم یه کار درست انجام میدم. من وقتی سیگار میکشم میدونم که دارم یه کار ابلهانه انجام میدم. به خاطر این موضوع هم از دست خودم عصبانیم و خودم رو سرزنش میکنم. سپس با خود گفت: عجب آدم آبزیرکاهی اما. و ادامه داد: سیگار برای سلامتی آدم مضره و کسایی که سیگار میکشن زودتر میمیرن.
سیگار کشیدن تو این سن و سال واسه تو خیلی بده. بدن تو خیلی لطیف و نرم و کوچولوه. هنوز اونقدر قدرتمند نشده. دود سیگار افراد ضعیف و نحیف رو به سل و مریضی‌های دیگه دچار میکنه. عموت از سل مرد. اگه سیگار نمیکشید شاید امروز زنده بود. سریوژا هوشیار به چراغ رومیزی نگریست. دستش را روی حباب آن گذاشت و آه کشید. گفت آخه عمو ویولون میزد. ویولون اون امروز واسه شما شده. و دوباره آرنج‌های خود را بر کناره میز تکیه داد و در اندیشه فرو رفت. از صورت رنگ باختش میشد فهمید که در ظاهر به چیزی گوش میدهد یا در حال نتیجه گیری است. آنگاه غم یا چیزی شبیه ترس در دیدگان درشتش که پلک نمیزد ظاهر شد. شاید به مرگ میاندیشید که مدت کوتاهی قبل مادر و عمویش را با خود برده بود. مرگ مادران و عموها را با خود میبرد و فرزندان و ویولونها را پشت سر روی زمین به جا میگذارد. اموات در آسمان مکانی نزدیک ستارگان زندگی میکنند و از آنجا به جهان چشم میدوزند. آیا تاب این دوری را دارند؟ بایکوفسکی اندیشید. چی باید بهش بگم؟ گوش نمیده. معلومه حواسش اینجا نیست. با چی روش اثر بذارم؟ از جا برخاست و در اتاق مطالعه شروع به راه رفتن کرد و با خود اندیشید و گفت تو زمان ما به این موضوعات خیلی ساده نگاه میکردن. اگه دسته جوونی سیگار میدیدن میزدن تو دهنش و تنبیش میکردن. این کار معمولاً یه بچه ضعیف و بزدل رو به ترک سیگار مجبور میکرد، اما یه بچه بازکاوت و بی‌پروا بعد از اینکه تنبیه میشد سیگارشو میذاشت تو کفشش و بیرون خونه میکشید. وقتی هم تو کوچه و خیابون دوباره دستش رو میشد و میدیدنش، این بار با شلاق میافتادن به جونش. بعد از اون میرفت کنار رودخونه سیگار میکشید و این جریان اونقدر ادامه پیدا میکرد تا بزرگ میشد. یادم مامانم به من پول شکلات میداد که سیگار نکشم، اما به نظرم این راههای چاره واقعا کودکانه و مضحک بوده. آدما امروزه با منطق کنار میان، تمام تلاششون رو میکنن تا اصول ابتدایی رفتار صحیح رو به بچه‌هاشون یاد بدن، بهشون کمک کنن تا درک کنن، نه اینکه بچه‌شون رو بترسونن یا اونو وادار کنن به دروغ گفتن و برای این کار تشویقش کنن. در مدتی که بایکوفسکی قدم میزد، سریوژا از یک صندلی کنار میز بالا رفته روی آن ایستاده و سرگرم نقاشی کشیدن بود. تعدادی ورق را برای او بریده بودند و با چند مداد آبی روی میز قرار داده بودند تا اوراق رسمی پدر را خطی نکند و یا به جوهر دست نزند. سریوژا با همان ابروان بالا زده نقاشی میکرد و میگفت امروز آشپز وقتی داشت کلم خورد میکرد انگشتشو برید. صدای جیغش انقدر بلند بود که هممون رفتیم تو آشپزخونه. خیلی خنگه. خانم ناتالی بهش میگفت دستشو بکنه تو آب سرد، اما اون انگشتشو میمکید. انگشت کثیفشو گذاشته بود تو دهنش. بابا اشتباه نبود کارش؟ در ادامه تعریف کرد که چطور نوازنده دورگردی زمان صرف ناهار درون حیاط منزل آمد و دختر کوچولوی همراه او با صدای ساز آواز خوانده و رقصیده است. دادستان اندیشید. این بچه همش تو خیالات خودشه، جهان کوچیک خودشو داره و طبق اندیشه های خودش انتخاب میکنه که چه چیزی با اهمیت و چه چیزی بی اهمیته. من نمیتونم فقط با زبون کودکانه اونو گول بزنم و فکر اونو به خودم معطوف کنم. اگه من واقعا ناراحتی خودم رو در مورد سیگار کشیدن بهش گفته بودم و این ناراحتی رو بروز میدادم و گریه میکردم، اون به خوبی منو میفهمید. به همین دلیله که تو پرورش بچه‌ها هیچ چیزی نمیتونه جای مادر رو بگیره، چون اون این توانایی رو داره که همراه بچه حس کنه، گریه کنه و بخنده. با عقل و منطق صحبت کردن با بچه‌ها چیزی رو حل نمیکنه. خب حالا چی باید بگم؟ به عقیده بایکوفسکی برای دادستان با تجربه‌ای مانند او مضحک و عجیب بود که بیش از نصف عمر خود را به مطالعه در زمینه تنبیه و ممانعت از جرم و خلاف طی کرده باشد، اما اکنون که پای گفتگو با یک کودک پیش آمده خود را به طور کلی ناتوان و عاجز می‌بیند. برخلاف تمام تفکراتش به سریوژا گفت: هی بچه، به حرف من گوش بده. باید به من قول شرافتمندانه بدی که دیگه هرگز سیگار نمی‌کشی. سریوژا گفت: قول شرافتمندانه. بایکوفسکی با خود گفت: این بچه اصلا نمیدونه شرافتمندانه یعنی چی. من واقعا معلم خوبی نیستم. حتما اگه یکی از آشناهای تحصیل کرده یا یکی از وکلا یا دوستام اینجا بودن و منو اینجوری میدیدن، به من میگفتن خیلی ابلهی. واقعا همه کارهای تو مدرسه حقوق از کارهای تو خونه راحت‌تر حل میشه. اینجا تو خونه آدم با کسایی سر و کار داره که بدون دلیل دوستشون داری و این عشق انتظارا رو بالا میبره.
اگه این بچه دانشجوی من بود و الان تو دادگاه جلوی میز من وایساده بود، من اینجوری آچمز نمی‌شدم و ذهنم به هم نمی‌ریخت. پشت میز قرار گرفت و یکی از نقاشی‌های سریوژا را به سوی خود کشید. منزل کوچکی را به تصویر می‌کشید که سقف کج و ناجوری داشت و دود مانند رعد از دودکش‌هایش به صورت اریب به هوا می‌رفت و تا لبه کاغذ امتداد داشت. نزدیک منزل یک سرباز ایستاده بود که دو چشمش با 2 نقطه مشخص شده بود و سرنیزه‌اش به شکل عدد 8 بود. حقوقدان گفت: پسرم، نمیشه که یه آدم از خونه بزرگتر باشه تو نقاشی. به اینجا نگاه کن. پشت بوم این خونه فقط تا سرشونه این سربازه. سریوژا از زانوان پدر بالا رفت و آنقدر تکان خورد تا در جای خودش قرار گرفت. با تیزبینی به نقاشی خیره شد و گفت: بابا، من اگه میخواستم سربازو کوچیک کنم اون وقت دیگه چشاش محو میشد. نیازی به اصلاح نقاشی پسرش نبود. با دیدن کارهای او به این نکته رسیده بود که کودکان همانند بدوی‌ها عقاید هنری خود و نیز وضعیت عجیب و شگفت‌انگیز خود را دارند و اینها از ظرفیت هوش انسان بزرگسال خارج است. اگر فردی با دقت می‌نگریست، شاید سریوژا را یک انسان ناهنجار می‌دید، زیرا در اندیشه او قد و قواره یک آدم را عظیم‌تر از خانه نشان دادن یک امر ممکن و عقلانی بود. حتی امکان داشت در نقاشی دیگری صدای نوازندگان را با لکه‌های گرد و خاکستری تفهیم کند و صدای یک سوت را با یک نخ پیچ در پیچ. یا با این دلایل که اصوات ارتباط نزدیکی با فرم و رنگ دارد، هر یک از حروف را به یک رنگ ربط دهد. مثلا لام را به رنگ زرد، میم را به رنگ قرمز، الف را به رنگ سیاه و همینطور الی آخر. سریوژا دست از نقاشی کشید. دوباره به جنب و جوش افتاد و جای راحتی پیدا کرد. آنگاه نظرش به ریش پدرش جلب شد. در آغاز با دقت آن را مرتب کرد و بعد سیبیل را به طور کامل از موهای 2 طرف صورت جدا کرد و آرام گفت: بابا، شبیه ایوان استپانوویچ شدی. و یک لحظه دیگر گفت: حالا داری میشی شبیه سرایدارمون. بابا، چرا سرایدارا جلو در وای میستن؟ اونا وای میستن که اجازه ندن دزدا بیان تو خونه؟ دادستان نفسهای کودک را بر صورتش احساس میکرد. موهای مخملین سرش به گونه‌های غازی کشیده میشد و گرمی و لطافت به درونش راه میافت. انگار این دستهای او نبودند، بلکه روح او بود که بر نیمتنه مخمل سریوژا قرار داشت. به دیدگان درشت و سیاه پسر نگریست، گویی مادر، همسر و تمام آن چیزهایی را که یک روز می پرستید از ورای آن مردمک‌های درشت به او نگاه می کردند. با خود گفت: آخه چجوری آدم دلش میاد بچه رو تنبیه کنه؟ چرا آخه با کتک زدن و خشونت کاری کنیم که این موجود نحیف دست پاچه بشه؟ واقعا ما نباید تظاهر کنیم که میدونیم چجوری باید بچه ها رو پرورش بدیم. یه روزی آدم‌ها خیلی ساده زندگی می‌کردن، خیلی کمتر چالش داشتن. به خاطر همین بیشتر میتونستن فکر کنن و مشکلاتشون رو با درایت حل کنن. اما امروز ما بیش از اندازه فکر می‌کنیم و منطقمون داره عواطفمون رو از بین میبره. آدم هر چقدر به این مسائل بیشتر دقت کنه، بیشتر میره تو سرش و مسائل واسش پیچیده تر میشه. و هر چقدر هم شک و گمانمون بیشتر بشه، بیشتر به اخلاق ربطش میدیم و با دلهوره بیشتری به مشکلات نزدیک میشیم. در حالی که اگه با ذکاوت نگاه کنیم، تو کار تربیت، تو کار داوری و یا حتی تو کار نویسندگی یک کتاب بزرگ، اجازه نداریم بگیم همین که من میگم درسته و هیچ کسی اجازه نداره حرفی بیشتر از حرف من بزنه. ساعت 10 ضربه زد. دادستان گفت: بیا پسرم، وقت خوابه. شب بخیرتو بگو و برو تو رخت خوابت بخواب. باشه بابا، اما وقتی داستانتو تمام کنی میخوابم. دادستان در شب‌هایی که مشغله کمتری داشت برای سریوژا داستان میگفت. مانند اکثر آدم‌ها قطع شعری را حفظ نبود و حتی یک داستان را به درستی بازگو نمی‌کرد. بنابراین هر بار قطعه جدیدی سرهم می‌کرد. همیشه هر داستان را با یکی بود یکی نبود آغاز می‌کرد و بعد چرندیات بی‌پایه و اساس را در پی هم می‌آورد. در واقع در آغاز داستان نمی‌دانست که میانه و آخر قصه به کجا ختم می‌شود. وقایع، آدم‌ها و موقعیت‌ها به صورت اتفاقی در داستان می‌آمد و طرح و پیام قصه آرام آرام و بدون آنکه قصه گفته باشد به وجود می‌آمد.
سریوژا این داستان‌های خیالی را دوست داشت و دادستان می‌فهمید که هرچه موضوع داستان ساده‌تر و بدون پیچ و خم باشد، پسرش توجه بیشتری به آن می‌کند. بایکوفسکی دیدگان خود را به سقف دوخت و اینطور آغاز کرد. یکی بود، یکی نبود. اون قدیما یه شاه خیلی پیری زندگی می‌کرد که ریش بلند و خاکستری داشت. سیبیلاش هم خیلی دراز بود. اون شاه توی کاخ بلورین زندگی میکرد که مثل یه تیکه یخ خیلی بزرگ بود و زیر نور آفتاب میدرخشید. کاخ پسر کوچیکش توی باغ بسیار بزرگ بود. توی این باغ پرتقال و هلو و گیلاس وحشی کاشته بودن و همه جا پر از گل لاله و رز و سوسن بود و پرنده‌های مختلف بین این گل‌ها آواز می‌خوندن. از درختای این باغ یه زنگوله‌های بلوری کوچیکی آویزون بود که وقتی باد میومد صدای جیرینگ جیرینگشون کل باغو برمی‌داشت. آدم عشق می‌کرد. آخه زنگوله‌های بلوری از زنگوله‌های آهنی خیلی خوشگل‌تر و خوش آهنگ‌ترن. حدس بزن تو اون باغ دیگه چه چیزی بود؟ آره، یه فواره بود. سریوژا یک بار در ویلای تابستانی عمه سونیا یک فواره دیده بود. تو باغ شاه هم از همون فواره ها بود. اما چیزی که در مورد این فواره ها خیلی عجیب بود این بود که خیلی بزرگ بودن و فشار آبشون تا نوک درختای سپیدار باغ میرسید. بایکوفسکی کمی اندیشید و ادامه داد. پسر شاه که قرار بود جانشین تاج و تخت باشه یه پسر کوچیک بود درست اندازه تو. خیلی پسر خوبی بود، کار خلافی انجام نمیداد. شبا زود میرفت میخوابید، به وسایل میز پدرش دست نمیزد و تو هر کاری بهترین بود. فقط یه ایراد داشت، اونم این که سیگار میکشید. سریوژا مدام به چشمان پدرش خیره میشد و با دقت گوش میداد. دادستان با خود گفت بعدش چی باید بگم؟ مدت زیادی به فکر فرو رفت و داستان را اینطور به پایان رساند. پسر شاه چون سیگار میکشید تو 20 سالگی سل گرفت و از دنیا رفت. پادشاه هم پیر و نحیف شده بود و کسی رو نداشت که تو این دنیا از اون مراقبت کنه. واسه همین دشمنای شاه که فهمیدن اون حالش بده کم کم با هم متحد شدن و به شاه حمله کردن و اونو کشتن. کاخش هم کلاً نابود کردن. بعد این اتفاق اون باغ دیگه نه گیلاس وحشی داشت، نه پرنده داشت، زنگوله‌ای هم تو کار نبود. حتی فواره ها رو هم نابود کردن. خیلی خوب، قصه ما به سر رسید، کلاغه به خونش نرسید. در اندیشه بایکوفسکی پایان داستان لوس و بی‌معنا بود. اما آن داستان اثرات بسیاری بر سریوژا گذاشت. آنگاه بار دیگر اندوه و چیزی شبیه هراس در چشمان پسر مشهود شد. حدود 1 دقیقه به پنجره تاریک خیره شد و بعد آهسته گفت بابا من دیگه سیگار نمیکشم. پس از آن که پسر شب بخیر گفت و رفت، دادستان به آرامی با تبسمی بر لب در اتاق قدم میزد و با خود میاندیشید. در این مورد میشه گفت که زیبایی و هنر با هم اثرات خودشونو به جا گذاشتن. این موضوع شاید حقیقت داشته باشه اما رضایت منو جلب نمیکنه. برای اینکه هر چی باشه این تأثیر حقیقی نبود. میخوام بدونم چرا اخلاق و واقعیت نباید به شکل صریح ارائه بشن و همیشه باید با یه چیز دیگه اونا رو مخلوط کرد و مثل یه قرص یه لایه شیرین روی اون کشید. این کار درست نیست. مکر، نیرنگ، حقه است، کلکه. اعضای هیئت منصفه و دادگاه در ذهن او جان گرفتند. سخنانی که در آنجا بیان می شود باید قاطع و تاثیرگذار باشد. افراد آنجا را هم باید با بیان مثالهای کهن، تاریخی، افسانه و شعر متحول کرد. دارو باید شیرین باشه، واقعیت باید دلچسب باشه. از روزگار حضرت آدم تا به امروز همیشه اینجوری سپری شده. همه چیز باید طبیعی باشه. تو این مورد حتی یه ذره هم نباید شک کرد. حتی طبیعت هم واسه قوانین خاص خودش حقه های بسیاری به کار میبره. پشت میز کارش قرار گرفت اما اندیشه های واهی و موضوعات روزانه ذهنش را به خود معطوف میکرد. صدای آهنگ از طبقه بالا شنیده نمیشد اما صدای گام های ساکن طبقه دوم باز هم به گوش میرسید که مدام در حال رفت و آمد بود. خیلی خوب، اینم قصه درخانه از چخوف. امیدوارم به اندازه من از این قصه لذت برده باشید. راستش ما خیلی وقتا فکر میکنیم مشکل رابطه ها تو رفتار آدم هست.
شیطنت بچه، بی‌حوصلگی پدر، سختگیری، لوسیشون، اینا چیزاییه که جلوی چشم ما میاد. اما چخوف تو قصه درخانه خیلی آروم و بی سر و صدا میره سراغ یه چیز عمیق‌تر و میگه مشکل واقعی ما زبان حرف زدن با عزیزامونه، نه زبانی که باهاش کلمه میسازیم، زبانی که باهاش سعی میکنیم با اونایی که دوستشون داریم و حتی خیلی موقع نمیدونیم چرا دوستشون داریم ارتباط بگیریم. پدر داستان ما یه دادستانه که هر روز با قانون و آدمای زیادی سر و کار داره و باهاشون صحبت میکنه و قانعشون میکنه، اما هنوز بلد نیست با پسر خودش حرف بزنه. نه اینکه نخواد، فقط نمیدونه چه جوری اون زبانی رو انتخاب کنه که یه بچه متوجه میشه. زبان محبت، زبان تجربه، زبان لمس شدن. چیزی که اگه فقط یک بار این قصه رو شنیده باشین متوجه نمیشین اینه که فکر میکنین مشکل سریوژاست، اما مشکل اون نیست. مشکل پدریه که با پسرش مثل پرونده برخورد میکنه، نه مثل انسان. حرفاش ساختار حقوقی و اخلاقی داره، نه احساسی. انگار داره دفاعیه می نویسه به جای اینکه یه گفتگوی پدرانه با پسرش داشته باشه. و چخوف یه حقیقتی رو تو دستمال پیچیده و داره به ما نشون میده. اینکه وقتی ما بلد نیستیم با آدمای نزدیکمون حرف بزنیم، اونا بی‌حوصله و بی‌اعتنا و حواس پرت میشن. نه از روی لجبازی، از روی گیجی، از اینکه پدرش بلد نیست وارد دنیای بچگونه اون بشه. و به نظرم اوج داستان اونجاییه که پدر بالاخره میفهمه زبان ارتباط گرفتن با زبان قضاوت و کاری که انجام میده فرق داره. ارتباط پدر و پسر وقتی شکل میگیره که پدر خودش رو کوچیک میکنه، خم میشه و دنیا رو از زاویه نگاه کودک نگاه میکنه. به نظرم چخوف تو این داستان میخواد به همون بگه توی رابطه ها نزدیک شدن و ارتباط گرفتن یه مهارتیه که فروتنی میخواد. اینکه از قله دانسته هامون بیایم پایین، کنار کسی که دوستش داریم به اندازه اون بشینیم، به اندازه اون ببینیم و با زبونی که اون میفهمه حرف بزنیم و در نهایت هوشیار این حرف باشیم که آدما با نصیحت تغییر نمی‌کنن، با نزدیک شدن و ارتباط گرفتن و درک کامله که تغییر میکنن. خیلی خوب، اینم از قصه درخانه. تو قصه بعدی منتظرتونم.